بسم الله الرحمن الرحيم اعدلوا وأقربوا للتقوى الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلی آله و اصحابه و من دعا بدعوته иلی یوم القیامه حضار شنوندгان محترم و بینиندгоن خصوصا قضات نهایتعزیز دаر بیان سابق شرط چهارم ذکر شуد کиه مدعابهی معلوم باشد در بаیانи иمروзی کаیфیти мълуمشудани مудоبҳӣ ذикр مегардад کیфти мعлуمشудани مдобҳӣ чнیн аст мдобҳӣ اгар дар асли дعво бошад یا ба дафи дعво بошад шарط аст کи чиزی мعлуم بошад مагар کیфяти мعлуمти ҳр мдобҳӣ мعлуمти جдо аст عнی ҳр мдобҳӣ кیфтش ای کی معلم شوа جدا جداست در درر الحکام جلد چار صفح یکدو اشتاد و چار شرح مادهی یک زار ششد نزد نوشته است یفهمو من ذکر المدابهی فی هاذه الماده فهمیده میشود از ذکر مدابهی در این ماده بصورت مطلقتن کی مطلق ذکر شده ب انه یشبل المدابهی شامل میشوаد آن مدابهیرا کи اللذی فی اصل الدعوی والمدابهی الوارده فی الدفعی مدابهی کи در اصلи دعوا مدعی دعوا میکуنаد ون هم بа کار است کи معلوم باشад و المدابهی وارده در دفع هر گاه اгر مدهعلیهی دفع مینمایд ب واسиطه یکدفع یک مدابهی ذکر میکуنд در آنجا نیز مدابهی همچنین معلوم بоشд ولی ذالک یجب ان یکون کلاهما معلوما از همین جهت به کار است که هر دو معلوم باشد چون که مدابهی شد اما مدابهی از سه حال خالی نیست یا مدابهی منقول است باز منقول دو قسم است یا مدابهی غیر منقول است مدابهی اگر چیزی منقول باشد اگر مدابهی در مجلس قضا حاضر باشد منقول باشد یا غیر منقول باشد تعین آن به اشاره صحیح است مدعی در حضور قاضی به او مدا بهی اشاره نماید اینمی اشاره خود تعین است زیرا اشاره از جمله اسباب تعریف یک سبب ابلغ و واضح است اشاره اکثرا به یا به دست می شود اگر به سر اشاره به طرف مدالحی کرده شود و این معلوم باشد که این اشاره به مدابهی متوجه است هم کفایت میکند چنانچه در دورر الحکام جلد چار صفحه یکدو شتادوپنج ماده یک زارو ششدو بیست و شرح آن نوشته است معلومیت المدابهی تکون بالاشاره او الوصف و التعریف و هو اذا کان عینا منقولا وكان حاضرا في مجلس المحاكمة فالإشارة إليه كافية فلذلك إذا كان المضى به عينا منقولا وحاضرا في مجلس المحاكمة فيكفي لتعريفه هنا الدعوى والشهادة وكذا هنا اليمين الإشارة إليه باليد ولا يحتاج إلى توصيف أو تعريف آخر لأن الإشارة أبلغ أسباب التعريف اما اذا لم يشر اليه باليد واشير اليه بالراس وقصد بتلك الاشاره العين مضابها وكان معلوما بان الاشاره متوجهه اليها فيكفي والا فلا همچنان نوشته است در ماده 16 21 يعني 1621 مجله اذا كان به عينا منقولا وحاضرا بالمجلس فيدعيه المدعي مدعي ومن قولي كي در مجلس قضاء حاضر است دعوا كنت كي ازمست شنون بغيات بغيت بقوله هذا لي مشيرا اليه بيده بغا ان ازمست بدات بدست خود اشاره كنت ان مدابه موجود وهذا الرجل قد وزع يده عليه بغير حق وان كلمة راهم بغيت كي انيم مدعي عليه ان كي عيني كي دست خود تصرف خود را بر آن غیرحق گذاشته یعن غیرحق تصرف کرده ف اطلبو اخذه منهو ما طلب میکنم گرفتن آن را از آن مدلهی واگر و ان لم یکن حاضرا بالمجلس حاضر در مجلس نباشه ولاکن یمکنو جلبه و ازاره لاکن ممکن باش جلبش و ازارش بلا ک مصرفین بدون مصرف یجلب الی مجلسالحکم جلب کرده شود به سوی مجلس حکم لیشاره الیهی تا کی اشاره کرده شد ب سوی آن فی الیمینی در حال صورت قسم مثلا اگر مده علیهی قسم میخورد در قسم باز اشاره میکند به طرف آن ک چیز از من است از مدعی نیست و شهادتی یا اگر مدعی شاهد میورد اونجا موجود است که شاهدا اشاره میکند که نمی چیز از مدعی است کما ذکره و این لم یکن احزاره ممکنا و حاضر کردن مدالیه ممکن نباشد بلا مصرف بدون مصرف به مجلس قزو عرفه المدعی بيان بیان کنه وبيان را مدعی و بیان قیمته ولكن لا يلزم بيان قيمته في دعوى الغصب لكن ان كان لازم نس بيان قيمته في دعوى الغصب و دعوى الرهن مثلا لو قال اگر مدعي بغيت غصب خاتمي الزمرد فلاني که مدلحی <مدالهي> انگشتر زمریدو مرا غصب کردهاست تسیحو دعوا دعوا صحیح میشود ولو که قیمت آنرا بیان نکند وا لم یبین قیمتهو اگرچه بیان نکند قیمت آنرا او قال لا اعرفو قیمتهو یا ایطور بگ ما قیمت آنرا نمیدانم هم ک اگر در صورت غصبو رن باشه همو شی عینه ذکر کنه کفایت میکند اگر مدابهی عین منقول باشد و در مجلس قضا حاضر نباشد و مدعلیه منکر باشد از این که مدابهی ملک مدعلیه است از این منکر باشد و اگر بدون مصرف به مجلس قضا حاضر کرده میشد مثلا عطر بود یا کمی از زعفران یا مثلا یک بالای یک ساعت دوا بود یا یک انگشتر باشه حاضر کرده شود تا که به اشاره, اشاره تعین گردد یعنی مدعلحی را مکلف شود که در این چیزها مصرف نمیخواهد آنها را در مجلس قذا حاضر نماید اگر مدابهی در دست مدلحی باشد چنانچه در دورر الحکام جلدو چار صفحه یک سدو هشتاد و پنج شرح ماده یک هزار شش سدو بیست نوشته است اذا کان عین المنقول غیر حاضرتین فی مجلس المحاکمتی عینی شی منقولی حاضر در مجلس قضا نبود و ممکنان جلبها جلبش ممکن بود بلامصرفین بدون مصرف فتح زر حاضر کرده شود و اشاروا الیها بلید اشاره کرده شود به طرف آن به دست علی ذالک الوجه و ترتیبی که ذکر شد همچنان در مادهی یا۶ب1 مجله نوشته است و ین لم یکون حاضرا بالمجلسی و اگر مدابهی در مجلس قذا حاضر نبود ولاکن یمکنو جلبه و احزاره لاکن جلب کردن آن حاضر کردن آن امکان داشت بلا مصرفین بدونی کدام مصرف یوجلب جلب کرده شود الی مجلسالحکمی به سوی مجلس قذا لییشاره الیهی تا که اشاره شود به سوی آن فی الیمینی در حالتی کی اگر مدهعلیی قسم میکنه و شهادت در حالت شهادت به او اشاره شوه کما ذکره لم يكن احزاره ممكنا بلا مصرف وان اظهرش ممكن بلا مصرف نبود عرفه المدعي وبيان قيمته ولكن لا يلزم بيان قيمته لكن لازم ليس بيان قيمته في دعوى الغصب والراني وقال المدعى ممكن منكرًا ان المدعى به ملك للمدعي انها هم در صورتي سكي مدابهي در دست مداليه است مداليه منكر اس كي ملك درسرات فيجلب الى مجلس الحاكم ليشير اليه المدعي بيده حين الدعوة والشهود حين الشهادة أو المدعي أصناع اليمين والمدابه القابل جلبه مع إهزاره بدون مسرف هو كالمسك والعنبر والزعفران القليل والصعات والخاتم واگر بدون مسرف حاضر كَرْدَنَشْ ممكن نباش مطابعی چیزیاست که مصرف میخواهه تا به مجلس قاضی آورده شود مانند گندم بسیار و گدامی جو وغیره وغیره و, و یا اصلا حاضر کردنش ممکن نباشد مثلا گله اسبان وغیره و, و مدابعی قائم و موجود باشد و مدعی عین همان مدابعی را بخواهد باز تیینش به با تعریف مثلا گندم است اگر گندم است و مدا بهی بگوید گندم است یا جو است باز گندم آبیست یا للمی یا جو آبیست یا للمی وصفی را بیان کند مثلا سیاه است سفید است و بیان قیمت شود قیمت آن را هم بیان کند و اگر مدابهی هلاک شده باشد و مدعی قیمت آن را بخواهد باز یگانه تعیین عین و قیمت آن ضروری است چنانچه دردور الحکام جلد چار صفحه یشت۵ن شرح مادهی ی اشب۰ نوشته است و اذا کان المطابهی غیر حاضر مجلس المحاکمتی کما انهو غیر ممکنین احضاره الی ذالک المجلسی یعلم بوصفه و تعریفهی و ب بي بیانی قیمتهی وبيان وصفه وتعريفه وبيان قيمته أي لزوم اجتماع سلاسة يعني اي سي هر سيش ضرور اس كي بيان شود. لكن دران صورت بيان ضرور سلاسة هو اذا كان المدابه قائما و مضابه قائم وموجود موجود باشا نشده باشد و طلب المدعي اخذه عينا مدعي طلب کند كي ما خود يمو فيجب تعريفه وتوصيفه مع بيان قيمته أما إذا كان المضابه مستهلكا وطلب قيمته فيكفي ذكر القيمة ذكر قيمة كفاية مكنا همشنون نوشتاس در مادة يغزار الشيس دبستياك مجلة وإن لم يكن إهزاره ممكنا بلا مصرف عرفه المدعي وبين قيمته لكن الصورة فوق غاس وران مستثنوست زیرا در این دعوا دعواها بیان قیمت هم نمیخواهد چنانچه در مادهی یک هزار ششدو بست یک مجله هم گذشت ولاکن لا یلزمو بیانو قیمتهی فی دعو الغصبی والرنی مثلا لو قال غصب خاتمی اززمروده تصیحو دعواهو و ان لم یبین قیمته او قال لا اعرفو قیمتهو اگر مطابهی اشیاء مختلف باشد مانند اسب و گوسفند و درخت ذکر قیمت مجموعی کفایت میکند و قیمت هر نوع را تنها تنها نمی در ماده 1622 مجله و شرح آن در درر الحکام جلد چار صفحه 195 نوشته است. اذا کان المدابهی اعیانا مختلفت جنسی مدابهی وقت مایی که شیای مختلفة الجنس باشا والنوى نوش مختلف باشا والوصف وصفش مختلف باشا يكفي ذكر مجموع قيمتها كفاية ميكونت ذكر قيمة مجموعي آن ولا يلزم التعين قيمة كل منها لازم نيست تعين قيمة هر كدام آنها على هده تنها تنها إذا كان المدعى به أعيانا مختلفة الجنس والنوى والوصف كان كأن كانت خمس خیولین مثلا پنج اصب یک آدم دعوا داره که این مدععلیحی پنج اصب مرا گرفته و شاطینی دو گوسفندمه گرفته و سالا ستهجارین د سهدرختما گرفته ف یکفی ذکرو مجموع قیمتیها کفایه میکند ذکر مجموع قیمت آن فیالدعوا و شهاده علی القول اصحیح بنابر قول صحیح عاگر مدابهی غیرمنقول یعنی زمین باشد шهре ки дар он замин воқع аст в ذикри қрیه ё мҳаلа в ا کӯчه в ҳдуди اрбعӣ онро ذикр карда шавад в ذикри се ҳад ҳам кифоیт мекунад мгр баёнро аз ҷониби عом ба тرфи خос маслا аввл шаهр боз қарیه ё маҳала боз кӯчهро ذикр карда шавад чнончи дар модهи یک هزارو شش صدو بست وسه مجله و شرح آن در دورن الحکام جلد چار صفح یکسدو نودو شش و یک سدو نودو هفت نوشته است اذا کان المدابهی عقارا یلزمو فی الدعوی ذکر و بلدهی وقتی که مدابهی که زمین باشد یعنی عین غیرمنقول باشد لازم است در دعوا وقتی که مدعی صورت دعوا خود را ذکر میکنه ا به حضور قاضی بیان مینماید ذکر کند بلدی شعر کی زمین در آن واقع است و قریتی قریه آن را او محله یا محله کی واقع است و زقاقی کوچه کی در آنجا چیز واقع است زمین و حدودهی لاربعتی حدودی چارگانه آن را بیان کند اوی سلاستی یا حدود سه ت را بیان کند هم کفایت میکنд و اسماع و اصحاب حدودی نامه های صاحبان حدود را ذکر کند این کان لها اصحاب اگر برای صاحبان حدود کسای مشخص باشم مالکین باشد ما یا آبایهم نام پدری آنها را ذکر نماید و اجدادهم بابشان را ذکر کند لکن یک فی ذکر اسمین و شهرت ذکر اسمین و شهرت رجول المعروفی و لاکن لکن کفایه میکند ذکر نام و شورتی یک انسانی مشهور را اگر یک انسان مشهور باشه د یک طرف حد واقع شده فلانی بوگه نام پدرو نام بابیشم ذکر نکنه کفایت میکند و لا حاجته الی ذکر اسم ابیهی و جدهی در ای صورت باد به طرف ذکر پدر و بابیش ضرورت نیست کذالکه لایشترت بیانو حدود لیقاری شرط کرده نشدهاست بیان حد زمین اذا کانه مستغنیا وقتمای کی زمین که ضرورت نداشته باشه به با بیان عن التحدید از بیان ضرورت نداشته باشه از تعیین کردن لشهرت زمین مشهور زمین باشه و إذا ادعا المدعی بقوله یا مدعی دعا کند به قولش تا بگه ان الاقار المحرره محدود حدوده في هذا السند زمینی کی نوشته شده حدودش در می سند مثلا در صورت دعوا اینمی را می هو ملکی تصحیح دعوا در صورت هم دعوای مدعی صحیح می شود ازا کان المدابیه اقارن که ان کان عرزتن اقار زمین مثلا یک میدان خالی باشد او عرزن یک زمین صاحب زراعت و غیره او کان فی حکم العقار یا در حکم عقار باشد که سکنت داری مثل یک انسان دیا خانه سکنت دارد بگه خانه ازم است او علو عقارین یا بلندی زمین باشد مثلا بالاخانه باشد وكان المض مد... آ... عليه منكرا مدعى عليه هم منكر باشد ان العقار ملك المدعي منكر باشد از انكي زمين ملك المدعي است فيلزم حين الدعوى لازم است براي مدعي در حين دعوايش وشهادة وقت شهادت دا دا شهادة داده مشه شهادة متن ذكر اولا بلدة الاقار اول مرتبه ذكر او شارك زمین دران واقع ذكر كنه بلدة الاقار المذكور ثانيا بعد قریتهی قریشا ذکر کند او محلتای ثالثا سیوم زقاق هی و حدود هی الاربعتی کوچهره ذکر کنه و حدود چارگانهی زمین را ذکر نماید بصورتی تحیطو بالمدابهی تی یک بیان کنه کی اطراف مدابهی مشخص بیان شو مدابهی معلوم گردد او حدود ای سلاسه یا سه حد را ذکر کند او اصحاب حدودی الاربعه یا اصحاب حدود چارگانه را ذکر کند ااو سلاسه یا صاحبان حدود سلاثه سه حد اگر ذکر مینماید این کان لها اصحاب و اسماعن اگر باشه برای او زمینها کسی باشه مالکین باشد و اسماعو آبایین نامای پدرانشان را ذکر کند به نزد امام صیب و اجدادو اصحاب الحدودی و بابهی صاحبان حدود را ذکر کند و اذا کان فی طرف العقار المدابهی و اگر در ترفی زمینи مطابی عقاراخرа یک زمینи دیگر بоشа لورستی از یک م... ورسه مثلا پدرи یک ورسه وفات کرده زمینا ب ورسه ب بچا وغیرа مانده ل زمین و аز ورس است ل یقتیمو تا نو ورس زمینرо تقسیم نکردн ف یلزمو بیانو اسمای پس لازم است بیان نامهо لس نا ورسرо ذر کنд ک د фلان طرфи زمین زمینی که فلان ورثه ها است و نسب هم نسبشان را ذکر کند ولا یک ذکر عبارت ورثه فقط کفایت نمی کند ذکر عبارت ورثه ایت نگه که در فلان طرف زمین که اونجا زمینی ورثه است این کافی نیست از ورثه مجهولون زیرا ورثه مجهول است لانا منهم ظافرین ورثه معلوم نیست که مش صاحب الفروز است ودار ورسه عصبتین عصبه هم از کدام مش عصبه هست و زار امین زوی زوی الارحام هست الا ان بعض العلماء مگر بعض علماء گفتن به کفایت ذالکه اگر زمین ورسه بوگا کفایه میکنه بعض گفته لیکن بهتر امین است که نام ورسه را ذکر شوه ولو کتبه و اگر نوشته کند صاحب که حدود که كه وقت مایی که حدود را بیان میکنه یعنی يعني مدعی نوشته کند لذیقو دارین من طرکه پیوست است زمین مه فلان جانبش به دار یا زمینی طرکه فلانی نامی مردکی وفاتشدهرا بگره یصیحو حدا صحیح میشه ی که تعین میشه زمین و یجبو علیه ان یبینه واجب است بالای مدعی کی بیان کند در دعوای خود ب ان العقار فی یدی المدعا علیهی زمین در دستی مدعا علیی است ب غیرحق ای کلمه را خوامخوا بیان کند و ان یطلب عقذه منهو طلب کند گرفتنشان از آن ایتا نوشته کن کی ما میخواهم زمینما پس که شریعت محکمه به ما باز بته لان نقل العقار زیرا نقل زمین иلا مجلسی به سوی مجلس و تعریفی که زمین بالاشارت به اشاره متعذر مشکل است ای تعریف نمیشه اورده نمیشه و حیثو یعلم الاقارو بتحدیدی در آن وخت کی زمین معلوم شد با حدودش به به بیان حدودش فی تعین التعریف بالتعدید معین می شود تعریف بتعدید قیل فی تعریف العقار انه يجب اولا ذكر بلدته اول از عام شروع کرد واجب است اولا ذکر بلدته ذكر شار ثانیا قريتي او محله ثالثا سيوم زقاق کوچه رابعا حدوده با چارم حدوبیان کنسورت دعوارمیرم ترتیب بت و علی هذا الوجه یجبو اولا ذکر الاعم بنابراین وجه اول مرتبا در بیان ذکر عام ثانا اخص خاصا ذکر کند ثالثا اخص الاخص رابعا اخص الاخص ذکر شود من و زمو بیان کما هو الحالو فی النسبی در نسبمیتوراست اگر مدعی نصب بیان میکنا اول که عموت ذکر کنه، که نسب خدا بیان کنه، خودش بیان کنه که مثلا ما که بچه‌ی فلان، بابیم فلان، عموت ذکر کنات. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین